بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. سعی کنین درس امروز ما شما برنامه نوتپد هست. نوتپد اصلا چی هست، برای چی استفاده میشه، کاربردش چی است، یک تعریف کوچک مربوط به این میخوانیم. بعد از او باز ما شما طریقای باز کردنش براتون میگم. بعد از او باز اینترفیس چه کار میکنیم، باز داخل سافت‌ویر میریم کارش میکنیم. کوشش میکنیم که این 3 ویدیو رو خلاص بسازیم. مایکروسافت نوتپد نشته کرده که نوتپد عبارت از بخش ویندوز می باشد که از آن برای نوشتن درخواستنامه، اوراق خاص، خاطرات و غیره استفاده میشه. در کل مثلا بعض خاطرات و بعض مثلا اوراق و بعض تکست یگان معلومات ها رو میتونیم در این نوشته بکنیم. اما اصلا یعنی یک چیز بسیار ابتدایی است در کل. یعنی از اینکه بهتر است در وردپد نوشته کنیم و از اینکه بهتر است که در ورد کار خودمون شامل بکنیم. خب میشه یک از کامپیوترش آفیس اینستال نباشه یا قدر وسایل یاد نداشته باشه، بخواد از این پروگرام کار میتونه انجام بده برای نوشتن تکست. پس این تعریف ابتدایی پروگرام است. چطور میتونیم بازش بکنیم؟ بسیار زیاد طریقه داره. هر طریقش که باز برای شما آسان بود امور استفاده بکنیم. طریقه اولش آسان ترین طریقه چیه است که استارت منیو زمانی که ما شما میریم در استارت منیو ما شما این قسمت یک جای پیدا میکنیم به نام ویندوز اکسسوریز. در اینجا سگین به نام نوتپد ما شما داریم، کلیک میکنیم سر نوتپد باز میشه. طریقه دومش است که ما شما میایم اینجا استارت منیو. امکان داره که ما شما در استارت منیو برای خود پن کرده باشیم. پن قبلا پن یاد گرفتیم، سرچ کلیک راست کردیم پن تو استارت منیو گفتیم این اینجا آمده دیگه. پس کلیک راست کنیم ان پن فرام استارت از اینجا از بین میره. خب در نهایت اینجا میتونیم از اینجا بازش کنیم. در مورد روش دومش است. روش سومش که ما شما میایم استارت منیو میریم از طریق رن میفهمیم شارتکتش که ویندوز کی آر است. اما در زمانی که شما نوتپد رو باز میکنین باید کامل بنویسین. از طریق رن همیشه قانونش است که باید کامل نوشته شه و نوتپد اوکی میگه نوتپد باز میشه. اما اگر سرچ استفاده کنین بهتر است، چون فقط صرف دو حرف یا اگر حرف شما نوشته میکنین نوتپد برای شما سرچ میکنه. اینجا مترس کماند اوپن داره و یا ریسنت فایلایش است که قبلا بیشتر براتون گفتم. ما شما خواسته باشه میتونیم اینجا بریم بخش ادرس ایرام خوانده بودیم. دا ادرس هم اگه بیایم اینجا نوشته کنیم نوتپد، میبینید نوتپد قبلا نوشته شده اما از خوبیش است که پدشون براتون نشان میده. یعنی اگه خواسته باشه میتونیم بریم از منبع اصلی است. در اون سال منبع همین سافت‌ویر کجاست، همین در کجا اینستال شده است براتون نشان میده. میگه در ویندوز درایو سی اگه برین ویندوز سیستم سی notepad.exe نوتپد من هست یک سافت‌ویر در این فولدر سیو شده. کدام آدرس برای ما شما گفته بود؟ دس پی سی، ویندوز سی، درایو سی، ویندوز و سیستم سی داخل از این بای دیفالت اینجا چی است؟ این موجود هست. تنها اینجا پروگرام نوتپد نه، مثلا ماشین حساب بخوایم کالکولیتر مثلا کالک حرف سی رو فشار بدیم در اینجا ماشین حساب مثلا کالک، یا مثلا نوتپد حرف ان فشار بدیم مثلا نوتپد، یا وردپد مثلا پینت مثلا. خلاصه کل پروگرام‌های ما شما اینجا موجود هست. این پروگرام‌های مربوط به ویندوز چیزایی که می‌خوانیم. خب ما اینجا نوتپد داریم، کلیک می‌کنیم نوتپد میتونیم دایرکتلی باز کنیم. مثلا میتونیم داری دسکتاپ یک شارتکت داشته باشیم که اصلا هیچ نیاز به این نباشه که ما شما دیگه از جای دیگه، چون آسان ترین طریقه همین است که راه بریم فقط از دسکتاپ کلیک کنم بازش کنم. با دسکتاپ ضروري نیست که ما همیشه از اینجا بریم. تو میشه مثلا یک نفر بین از این قسمت یا از استارت منیو رقمی کش کرده پرتش دسکتاپ لینکشه اون کار میشه، شارتکتش ساخته میشه. اگه ما خواسته باشیم حتی میتونیم ما از طریق رن به یک نام دیگه باز بکنیم. تا مثال براش بگویم که ما میخوایم پروگرام نوتپد با یک نام احمد محمود دیگه باز کنم. باز این شارتکت رو رینیم میکنیم. مثلا میگم ما میخوایم به نام زیا هر زمان از طریق رن بخوایم میره باز کنیم. میره این فولدر مندازیم. یک پرسان میگه که مطمئن هستی؟ میگم بله. در حقیقت این فولدری است که خودش هم موجود بود اوریجینالش. پس اگر ما کپی رو مندازیم کار میکنه. در رن اگه بیایم باز من اشتباه بکنم نوتپد و یا زیا هر دویش اگه اشتباه بکنم بر ما شما پروگرام نوتپد باز میکنه. الا که مثلا من زیا رو پس از این دیلیت کنم. طریقه دیگه چی است که ما شما کلیک راست میگیم در صفحه نیو میریم یک چیز به نام شارتکت خوانده بودیم تکست داکیومنت. این فایل ورد است، این اکسس از اکسل پاورپوینت تکست هم نوتپد میگه یا ریچ تکست فرمت وردپد میگه. با ما از کلیک کردن میگه خب یک نام بده. زمانی که میگم مثلا به نام 55 انتر به این معنی که یعنی این فایل ما به نام 55 پیشکی دیگه چی شده سیو شده. چی میبینین تایتلش نشون میده 55 یعنی دایرکتلی سیو شده است. پس از هر طریقی که برای شما آسان باشه برنامه باز کردن نوتپد، یعنی کدام استاندارد طریقه نداره که ما بگیم کدامش خوب است کدامش خراب است. هر کدامش که برای شما آسان تر می باشه یعنی ویژگی بیشتر می داشته باشه، آسان می باشه، راحت میشه از اون استفاده کنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.